شاید برای شما هم سوال شده باشه که چطور تمدنی که فرهنگ، هنر، فلسفه و معماری دنیا رو دستخوش تغییر میکنه و در حدود 2500 سال پیش، زمانی که خیلی از تمدن‌های دیگه هیچ شناختی از جامعه نداشتن، حرف از دموکراسی میزنه، چطور هیچ وقت نتونست به یک قدرت مستقل و بزرگ تبدیل بشه. داریم در مورد یونان صحبت میکنیم. یونانی که به خصوص ما ایرانی ها خوب میشناسیمش، چه از جنگ ماراتون، چه در نبرد سالامیس و چه از با آتش کشیده شدن آتن توسط خشایارشاه. یونانی ها در طول تاریخ همواره بخشی از حکومت هایی مثل امپراتوری روم، بیزانس و عثمانی بودند و تنها در یک دوره کوتاه قبل از میلاد یونان یک عصر طلایی رو سپری کرد که خیلی زود در جنگ با اسپارتا که به جنگ‌های پلوپونز شهرت داره به پایان رسید. درسته که یونان هیچ وقت نتونست به عنوان یک قدرت مستقل ظهور کنه، ولی هنر و فرهنگ و نظام اجتماعی سیاسی خودش رو به شکل وسیعی در جهان گسترش داد. اما سوال اصلی اینجاست که در جنگ‌های پلوپونز که در پشت پرده اون ایران نیز حضور داشت، چه اتفاقی رخ داد که عصر طلایی یونان و آتن خیلی زود به پایان رسید و زمین ساز ظهور اسکندر مقدونی و فتح نیمی از جهان شد. منابعمون در این ویدیو 2 کتاب و یک مقاله علمی هست. کتاب اول جنگ هایی که دنیا رو تغییر دادن، نوشته چارلز مسنجر و ترجمه منوچهر پزشک. کتاب دوم تاریخ ملل، نوشته پیتر فورتادو، ترجمه مهدی حقیقت‌خواه و مقاله جنگ های پلوپونزی و تاثیر آن در شیوع بیماری طاعون در آتن که لینکش رو در توضیحات میذارم. یونان امروزی بازمانده ای از همون یونان باستانه که در جنوب شرقی اروپا و اگر بخوایم دقیق‌تر بگیم در جنوب شبه جزیره بالکان قرار داره. برای اون دسته از دوستانی که ممکنه ندونن باید بگم که شبه جزیره به سرزمینی گفته میشه که از 3 سمت به دریا و از یک سمت به خشکی متصل باشه. در جنوبی ترین قسمت یونان شبه جزیره کوچکتری وجود داره به اسم پلوپونز که محل جنگ‌های بسیار زیاد اسپارتا و آتنی‌ها در قبل از میلاد مسیح بوده. شبه جزیره پلوپونز توسط خلیج کورنیس در قسمت شمالی از یونان جدا شده و در واقع تعریف خلیج یا شاخاب نیز به بخشی از دریا که به مقدار زیادی در خشکی پیش رفته باشه گفته میشه. این سرزمین ها در دوران باستان توسط دولت شهرهای زیادی اداره میشد. دولت شهر در واقع شکلی از جامعه سیاسیه که یک شهر قوانین و مقررات مختص به خودش رو داره که فقط شامل همون شهر و نواحی اطرافش میشه. برخی از این دولت شهرها به شکل یک دولت نظامی و اشرافی اداره میشدن، ولی در آتن مردم سالاری رکن اول جامعه بود. در واقع در آتن این دوران هر مرد با عضویت در مجلس برای اداره شهر صاحب رأی بود. یادمون نره داریم در مورد 2500 سال پیش صحبت میکنیم. در واقع این مجلس و قوانین امروزی که در بسیاری از کشورهای توسعه یافته جهان پذیرفته شده، ریشه هایی از همین عصر طلایی یونان داره. یونان باستان به 2 قدرت مهم آتن و اسپارت تقسیم میشه که همواره با هم در جنگ و رقابت بودند و دولت شهرهای دیگه بسته به سودی که براشون داشت با طرفین این رقابت همپیمان میشدن. اما شعله جنگ‌های پلوپونز بین این دولت شهرها از کمی قبل‌تر شروع شده بود، زمانی که در سده 5 قبل از میلاد دولت شهرهای سرزمین یونان گرد هم اومده بودند. ولی چرا؟ چون که شاهنشاهی هخامنشیان بسیار وسیع شده بود و به مرزهای یونان رسیده بود و حتی کرانه‌های دریای اژه در مجاورت تراکیه که مهاجرنشینان یونانی این منطقه بودند رو نیز به خاک خودش اضافه کرده بود. وقتی ایرانی‌های سرزمین‌های یونانی رو تصرف کردند، طوری نکشید که تو سال 499 قبل از میلاد شورش‌هایی علیه ایران در این منطقه ایجاد شد که دولت شهرهای یونانی هم به کمک هموطنان خودشون در جریان این شورش‌ها اومدند. اما حدود 10 سال بعد، زمانی که داریوش بزرگ این شورش‌ها رو سرکوب کرد، تصمیم به مجازات دولت شهرهای یونانی که نقش زیادی در این شورش‌ها داشتن گرفت و همونطور که میدونیم این حمله در نبرد ماراتون تو سال 490 قبل از میلاد ناکام موند. 10 سال بعد، یعنی تو سال 480 قبل از میلاد، این بار خشایارشاه جانشین داریوش بر صدد انتقام در اومد
و دست به حمله زد که منجر به حماسه اسپارتا به رهبری لئونایدوس در تنگه ترموپیل شد. ولی خب نتونستن مانع پیشروی ایرانی ها بشن و ایرانی ها به آتن رسیدند و این شهر رو به آتش کشیدند. آتنی ها نیز با شکست دادن نیروی دریایی ایران در سالامیس از اونها انتقام گرفتند. حتی یک سال بعد، یعنی در سال 479 قبل از میلاد، یونانی ها پیروزی بزرگی در پلاته به دست آوردند و رفته رفته ایرانی ها را از دریای اژه بیرون کردند. اختلافات داخلی دولت شهرهای یونانی در طول این مدت زیر سایه دشمن خارجی به اسم ایران پنهان شده بود و حالا با پایان یافتن درگیری‌های ایران و یونان رفته رفته بیشتر به چشم می اومد. پیروزی بر ایران آتن رو به قدرتی غالب تبدیل کرد و اتحادیه‌ای به اسم دلوسی شکل داده شد. در این اتحاد تو سال 477 قبل از میلاد پیمان نظامی و امنیتی بین بیش از 150 دولت شهر یونانی به رهبری آتن امضا شد. اما بعداً تو سال 454 قبل از میلاد پریکلس حاکم آتن به بهانه اینکه یونان در خطر دوباره ایرانیان قرار داره، تمام خزاین اتحادیه رو آتن منتقل کرد و همین ثروت منجر به رشد شکوفایی آتن شد و البته منجر به درگیری‌ها و اعتراضات دیگر دولت شهرها در آینده. بسیاری از بناهای مشهور آتن مثل پارتنون در همین اصل ساخته شد و شخصیت‌های بزرگی مثل سقراط و افلاطون نیز در این دوران ظهور کردند. اما اتحادیه دلوس یک مخالف قاطع داشت که اون اسپارتا بودند و این پیمان رو امضا نکردند و وارد یک دوره جدایی از بقیه دولت شهرها شدند. جنگ با ایران باعث شده بود که دولت شهرها رهبری آتن رو قبول کنند، ولی بعد از سال 466 قبل از میلاد که تهدید ایران از بین رفت، بسیاری از دولت شهرها سعی کردند که از این اتحادیه خارج بشن. ولی طبیعی بود که آتنی ها که تا این دوران بسیار قدرتمند شده بودند به اونها فشار بیارند و اجازه جدایی ندن. از طرف دیگه شکوه و قدرت آتن طرف دیگه ماجرا یعنی اسپارتا رو به شدت نگران و خشمگین کرده بود. در نهایت با زیاد شدن این تنش‌ها بین آتن و دیگر دولت شهرها، اتحاد علیه اتحاد دلوس تشکیل شد که به اتحاد پلوپونز شهرت پیدا کرد و رهبری این اتحاد نیز به دست اسپارتا افتاد. حالا یونان به دو تا جناح تقسیم شده بود. اولین درگیری‌ها خیلی زود بین آتن و کرن، هم رقیب تجاری آتن بود و هم با اسپارتا متحد بود، شکل گرفت که پای اسپارتا نیز به این جنگ باز شد. جنگ‌های پلوپونز رو میشه به 3 دوره تقسیم کرد. مرحله نخست بین سالهای 431 و 421 قبل از میلاد رخ داد که 10 سال به طول انجامید ولی نتیجه قطعی و روشنی نداد. اما یک اتفاق بسیار مهم در این دوران افتاد و اون شیوع طاعون در سال 430 قبل از میلاد در آتن بود که تلفات بسیار زیادی به این شهر وارد کرد. کسی که موفق شد این طاعون رو در آتن کنترل کنه، بوگرات پزشک یونانی بود. اون متوجه شد که آهنگران به شکل عجیبی از این بیماری مسئول مونده بودند. پس دستور داد که آتش‌های بزرگی در سرتاسر آتن روشن کنند که این عمل کارساز بود و رفته رفته طاعون از میان رفت. تو این ویدیو بیشتر متوجه شدیم که کلید جنگ‌های پلوپونز از کجا خورده شد و چطور شروع شد. اما صبر کنید، این تمام ماجرا نیست. جزئیات بسیار مهم جنگ‌های پلوپونز و نقش هخامنشیان در این نبردها بمونه برای ویدیوی